आज हमारे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर खाना फरहंग ईरान अबुल हसन मीरी साहब। उनसे हम गुफ्तगू करेंगे कि खाना फरहंग ईरान जो कि कोयटा में मौजूद है, एक आलीशान बिल्डिंग है। एक तरफ पोस्टल ऑफिस है, सामने सेशन कोर्ट है, लियाकत पार्क है, और एक तरफ डिप्टी कमिश्नर ऑफिस है, और बीच में दरख्तों के दरमियान में घिरी हुई एक आलीशान पुरशको इमारत मौजूद है जो कि ईरान का सकाफती मरकज कहलाती है। ये सकाफती मरकज कई दहाइयों से बलूचिस्तान में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहा है और बलूचिस्तान के लोग मुस्तफीद हो रहे हैं। यहाँ पे मुख्तलिफ हवालों से सेमिनार्स मुनक्किद होते हैं, फिक्री नशिस्त का एहतमाम किया जाता है। यहाँ पे कंप्यूटर सेंटर है, यहाँ पे खताती की क्लासेस होती हैं, यहाँ पे फ़ारसी ज़बान सिखाई जाती है, और ख़ित्ते की जो मशहूर ज़बानें हैं उन ज़बानों के हवाले से यहाँ पे काम होता है। फ़ारसी ज़बान और बलोची ज़बान ख़ित्ते की कदीम तहजीबी ज़बानें हैं और तारीख़ी तौर पे इन दोनों ज़बानों के गहरे रवाबित मौजूद हैं। खाना फरहंग ईरान दो ममालिक के बीच में इन ज़बानों के फ़रोग़ के लिए और दीगर सकाफ़ती सरगर्मियों के फ़रोग़ के लिए दो ममालिक के बीच में एक पुल का किरदार अदा कर रहा है। आज इसी सिलसिले में कि खाना फरहंग ईरान कोयटा में मौजूद बलूचिस्तान में क्या खिदमत सर अंजाम दे रहा है, इसी हवाले से हमारे साथ हमारे स्टूडियो में आज मौजूद हैं डायरेक्टर खाना फरहंग ईरान अबुल हसन मीरी साहब। که با پیدایش جمهوری اسلامی پاکستان در سال 1947 پیوندهای فرهنگی چند هزار ساله مردم دو کشور در چارچوب یک موافقتنامه و برنامه مبادلات فرهنگی نوسازی و مدیریت شد. خب قبل از تا روابط سیاسی، روابط فرهنگی پایگذاری شد. انجمن روابط فرهنگی ایران و پاکستان در خرداد ماه 1327 شمسی که میشه ژوئن 1948 در کراچی به ریاست شیخ غلام حسین هدایت استاندار سند و جانشینی کاردار ایران را باید سرآغاز روابط فرهنگی رسمی دو کشور ما بدونیم. روز 5 تیر ماه 1328 شمسی نیز انجمن روابط ایران و پاکستان را افرادی صاحب نام مثل علی اصغر حکمت وزیر امور خارجه وقت ایران و اساتیدی چون ملک الشعراء بهار شاعر معروف ایرانی هست که شعر خیلی بلند و زیبایی هم در رابطه با پاکستان دارد، سعید نفیسی و بدیعالزمان فروزانفر، عباس اقبال و رضا زاده شفق به همراه غضنفر علی خان سفیر کبیر پاکستان پایه گذاشتند. امضای موافقتنامه فرهنگی ایران و پاکستان در اسفند 1334 شمسی که 9 مارس 1956 به نظرم هست نقشه راهی شد که تعامل فرهنگی بین ایران و پاکستان بر مبنای این موافقتنامه تا کنون چندین برنامه مبادلات فرهنگی هم تهیه امضا شده که این برنامه مبادلات فرهنگی به این طریق است که 3 سال اعتبار دارد و 3 سال هم به صورت خودکار تمدید میشه و این چند دوره این اتفاق افتاده و آخرین برنامه مبادلات فرهنگی هم در سال 1393 با سفر جناب نواز شریف نخست وزیر وقت جمهوری اسلامی پاکستان به تهران امضا شد که بر مبنای اون این برنامه‌ها مبادلات در حال انجام هست و تا کنون صدها استاد، دانشجو و هنرمند میان دو کشور رفت و آمد داشتن و کتاب‌های زیادی ترجمه شده و فهرست‌های گوناگون نسخ خطی. من در رابطه با نسخ خطی هم بعد توضیح خدمت شما خواهم داد که ما یک گنجینه مشترکی بین جمهوری اسلامی ایران و پاکستان هست و دورهای آموزش زبان فارسی، زبان اردو، هفته‌های فرهنگی و هفته‌های فیلم اینها برگزار شده و اساتید مختلفی در دانشگاه‌ها حضور پیدا کردند، چه دانشگاه دولتی و چه دانشگاه خصوصی، و بسیاری از این فعالیت‌ها به واسطه حضور فرهنگی که به هر حال در متن جامعه پاکستان و در کشور خود ما به هر حال در دو کشور داره برگزار میشه و مبنای روابط فرهنگی ما همین برنامه موافقتنامه است. پایگذاری خانه‌های فرهنگ که به هر حال پاسخ سوال شما هست بر اساس همین موافقتنامه اتفاق افتاده که از همون بعد از این که حالا این
موافقتنامه امضا شده در شهرهای لاهور در سال 1956، مولتان 1976، راولپندی 1968، پیشاور 1968 و کویت 1956، کراچی هم 1952 که قبلتر از این به قول معروف موافقتنامه اینا هست، و حیدرآباد 1967 و رایزانی فرهنگی ما که بعد از اول کراچی بود 1949 و بعد منتقل شد به اسلام آباد. شما ملاحظه می‌فرمایید که خانه فرهنگ کویت جزو اولین خانه‌های فرهنگی بوده که در ایالت بلوچستان تأسیس شده 1956 و 1335 شمسی ما، و در بیشتر دانشگاه‌های هم ایران و هم به هر حال پاکستان ما گوشه و کرسی زبان داریم. مثلا در دانشگاه‌های ایالت پنجاب و حتی بلوچستان هم بوده، در دانشگاه بلوچستان، دانشگاه مختلف ما کرسی زبان فارسی و گوشه ایران داریم، و در ایران هم رشته زبان کرسی زبان اردو در دانشگاه تهران، دانشگاه‌های حتی سیستان و بلوچستان، دانشگاه مختلف و مراکزی که در رابطه با فعالیت‌های فرهنگی پاکستان فعالیت می‌کنند در دانشگاه علامه طباطبایی و این کرسی‌ها وجود دارد و برای نزدیکی بین دو کشور و در حال تقویت بنیان‌های فرهنگی و تمدنی مشترک در حال فعالیت هستند. یک مسئله دیگه هم که هست در این موافقتنامه، این خوب هست، به هر حال اینجا هم ما یک وقتی خیلی اسناد و کتب به فارسی خیلی زیادی خطی وجود دارد، اینه که در داستان تعامل فرهنگی با جمهوری اسلامی پاکستان یک مرکز تحقیقات فارسی ایران و پاکستان در آبان 1350 پایگذاری شده که به هر حال فصلنامه دانش رو داره، نسخ خطی گردآوری شده، فهرست نویسی شده و ما یک گنجینه خیلی عظیمی داریم، کتابخونه به نام گنج بخش که مرکز تحقیقات مشترک، یعنی میراث مشترک ایران و پاکستان است. بیش از 27,000 عنوان نسخ خطی وجود دارد که این خیلی یک سرمایه به قول معروف ارزشمندی هست و در اسلام آباد در الان هم موقتا در خانه فرهنگ ما در راولپندی نگهداری میشه که انشالله اون ساختمونش هم با همکاری دو کشور ساخته بشه و این انشالله قابل برداری برای عموم باشد. در حال این پاسخ سوال شما را فکر کنم تونستم به صورت مشروع تقدیم کنم و ما خانه فرهنگ از سال 1335 مصادف با 1956 در کویت راه اندازی شده و مشغول به فعالیت است و خدمت به مردم شریف و مهمان نواز و خونگرم ایالت بلوچستان. बहुत शुक्रिया अबुल हसन मीरी साहब, एक बार फिर अपनी तमाम समातों तक ये बात पहुंचाते चलें कि आज FM 96 के स्टूडियो में डायरेक्टर खाना फरहंग ईरान अबुल हसन मीरी साहब मौजूद हैं. उनके साथ हम बलूचिस्तान, पाकिस्तान और ईरान के तहजीबी, तारीखी, सकाफती हवालों से आज गुफ्तगू कर रहे हैं. पाकिस्तान और ईरान के सकाफती ताल्लुकात हैं और बैनुल सफारती सतह पे जो तारीखी, तहजीबी और सकाफती सतह पे जो इक़दामात हो रहे हैं उनका भी आपने जिक्र किया. बहुत बहुत शुक्रिया कुदरतुल्लाह साहब. एक बार फिर मैं अपने तमाम नाजरीन और सामीन को ये बात बताता चलूँ कि आज FM 96 के स्टूडियो में सकाफती मरकज़ ईरान कोयटा के डायरेक्टर अबुल हसन मीरी साहब हमारे पास मौजूद हैं और डायरेक्टर से हम ऐसे सवालात करेंगे कि जिससे हमें पता चले कि खाना फरहंग ईरान जो कोयटा में मौजूद है वो अपनी क्या खिदमात सर अंजाम दे रहा है. तो मेरा इनसे अगला सवाल ये होगा आगा साहब कि इसके अगराज व मकासद कोयटा में, बलूचिस्तान में क्या हैं؟ خب به هر حال من خدمت شما توضیح مقدمه عرض کردم در سوال قبلی، پاسخ سوال قبلی. خب مستحضرت که موافقتنامه فرهنگی که امضا شده ناظر به این اشتراکات تاریخی، تمدنی، فرهنگی، هنری و مذهبی بین دو کشور هست. جامعه و ملت ایران و پاکستان اشتراکات خیلی زیاد دارن، همش اشتراکات هست و به هم پیوند خورده. اینها برای تحکیم و توسعه این روابط فرهنگی و هنری به هر حال نیاز بود که این مرکز راه اندازی بشه. هدف اصلی ما و مهمترین هدف ما این است که ما این موافقتنامه‌ای که به هر حال نزدیک
70 سال و بیش از 70 سال از این موافقتنامه میگذره، اینو ما پیگیری کنیم و اجرایی کنیم. خیلی اسناد نوشته میشه و نیاز به پیگیری و اجرا دارد که ما با این هدف، یعنی مأموریت اصلی ما که این برنامه مبادلات و موافقتنامه فرهنگی رو پیگیری کنیم. بر اساس متن موافقتنامه موضوعات مختلفی رو برامون مشخص کردن که ما اونها رو باید پیگیری کنیم. از بحث‌های مختلفی است که من بر اساس این موافقتنامه میتونم خدمت شما عرض کنم. این سطح کلان، بعد حالا به صورت ریزترم فعالیت‌هامون رو خدمتتون عرض میکنم. بحث اعزام هیئت‌های علمی و فرهنگی هست بین دو کشور، برگزاری برنامه‌های مشترک به حال موسیقی هست، بحث‌های سخنرانی‌ها و نشست‌هایی که میشه برگزار کرد، نشست‌های علمی فرهنگی، گفتگوهای فرهنگی، تهیه نمایشگاه‌ها و برگزاری نمایشگاه‌های هنری و علمی و فرهنگی و اعزام هیئت‌های دانشجویی. به هر حال یه بخشی از فعالیت ما اینو در بر میگیره. زمینه برقراری ایجاد همکاری بین مؤسسات و انجمن‌های علمی و هنری و ادبی و هر مؤسسه‌ای که به هر حال در توسعه علم و فرهنگ دو کشور میتونه مؤثر باشد و قانونمند هست، ما این ارتباط رو بین اینها برقرار میکنیم. دانشگاه‌ها، تفاهم‌نامه‌های فرهنگی و مؤسسات فرهنگی که هست بین مراکز فرهنگی دو کشور و به خصوص استان سیستان و بلوچستان و ایالت بلوچستان، این ما باز ریزتر این مسائل رو پیگیری میکنیم. بیشتر در حال پیوندهای این دو ایالت با توجه به مرز مشترک 930 تا 950 کیلومتری که گفته میشه، این نیاز هست که ما اینها رو به حال پیگیری کنیم و تسهیلاتی رو برای مبادله کتاب و نشریه و کتب خطی و به حال اشیای هنری که بین دو کشور هست اینها انجام بشه و برگزاری هفته‌های فیلم و خیلی موضوعات مختلفی که شما گاهی اخبار و در رسانه‌ها هم دارید می‌بینید، اینها بر اساس این تفاهم‌نامه برامون مأموریت تعریف شده و ما ملزم هستیم که اینو پیگیری کنیم. سوای از اون این سطح اون بحث رایزنی فرهنگی و وابستگی فرهنگی میشه که امورات رو پیگیری میکنه. خود خانه فرهنگ به عنوان یک مرکز فرهنگی هم در نظر گرفته شده. الحمدلله با توجه به موقعیتی که خانه فرهنگ در اون قرار گرفته و یک فضای خیلی خوبی که به واسطه به حال هزینه‌ای که جمهوری اسلامی ایران حالا از قبل از انقلاب بوده، بعد از انقلاب اینجا هست انجام شده، یک مرکز فرهنگی هست برای استفاده و خدمت رسانی به جوانان، نوجوانان و مردم شریف و خونگرم و نواز ایالت بلوچستان و خصوص شهر کویت. کتابخانه ما اونجا راه اندازی کردیم. یک کتابخانه به نام علامه اقبال لاهوری هست که میان دانشجویان، دانش آموزان و پژوهشگران برای مطالعه از صبح میان ساعت 8 صبح تا 7 شب اونجا مطالعه میکنن و برگزاری کلاس های مختلف. کلاس حالا بحث زبان فارسی است که من حالا بعداً در رابطه با اینم اگر سوالی شد خدمتتون توضیح خواهم داد، ولی هدف اصلی ما این هست که ما بتونیم این برنامه موافقتنامه فرهنگی بین کشور و برنامه مبادلات فرهنگی رو پیگیری و اجرایی بکنیم و از اون برم این مرکز فرهنگی فعالیت‌های فرهنگی و فضای فرهنگی ایجاد کرده برای استفاده مردم بلوچستان و شهر بخصوص شهر کویت که به عنوان یک از مراکز فرهنگی که میتونه در زمینه‌های مختلف، حالا پخش فیلم، خیلی موضوعات میتونه کمک میکنه و استفاده میکنه.